حدوداً 2 سال پیش یوتیوب پر میشه از اخبار مفقودی یک دختری که خودش هم یک یوتیوبر بود اما اونقدر مخاطب نداشت. آدم‌ها راه میافتن و از یوتیوبرهای دیگه درخواست کمک میکنن تا اخبار مفقودی این دختر رو توی چنلشون به مخاطبانشون اعلام کنن. یوتیوبرهایی که بیننده‌های میلیونی داشتن. تیک تاک و یوتیوب پر میشه از هشتگ‌های فایند گبی. بالاخره به این پرونده رسیدگی میشه، کیس بسته میشه و گبی رو هم پیدا میکنن. اما نه اونجوری که همه انتظار داشتن. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر مخاطب جدید هستید توی این پرونده میتونید سابسکرایب رو بزنید و پرونده های جنایی رو با من ادامه بدید. یادتون باشه که همین الانم لایک کنید تا در طول پرونده یادتون نره. پرونده امروز جزو پرونده هایی بود که حواشی توش خیلی اتفاق میفته و وقتی حاشیه پیدا میکنه یک پرونده ای اخبار غلط هم توش خیلی زیاد پخش میشه. به قول خودمون یک کلاغ چل کلاغ خیلی توی این کیس به وجود اومده. همین الان اگر اسم این پرونده رو توی گوگل سرچ کنید میبینید که چقدر اطلاعات متفاوت از اون چیزی که من میخوام به شما بدم ممکنه موجود باشه. پرونده در رابطه با مفقودی یک یوتیوبره که بعد از مدتی اصلا این پرونده برمیگرده، از کیس مفقودی تبدیل میشه به یک کیس دیگه و همینطور سورپرایز های متعددی رو به همراه داره. از اونجایی که گفتیم حاشیه توی این پرونده زیاد به وجود اومده، یعنی من چندین هفته داشتم راجع به این پرونده تحقیق میکردم تا بتونم تمام اطلاعات درست، تاریخ‌های درست، صحبت‌های درست رو جمع آوری کنم، یک خط زمانی بهشون بدم و در اختیار شما قرار بدم. بریم به جون 2021 در فلوریدا و با یک زوج جوونی آشنا شیم. دختری به نام گابریل پتیتو که گبی هم صداش میکنن و احتمالاً من هم تا انتهای کیس همون گبی صداش کنم و دوست پسرش برایان لاندری. گبی و برایان تصمیم میگیرن خانواده برایان رو ترک کنن به قصد یک سفر طولانی چند ماهه سر تا سر آمریکا. گبی و برایان خونه پدر و مادر برایان زندگی میکردن با هم دیگه و تصمیم داشتن که حالا بعدها با هم ازدواج کنن. قرار بود چند تا شهر مختلف رو برن دیدن کنن. توی یه سری از این شهرها بعضی از فامیل ها و دوستای گبی حضور داشتن، اونا رو ببینن و در انتها برسن به نیویورک، جایی که خانواده گبی زندگی میکردن. دلیلی که گبی دلش میخواست خانواده‌اش رو ببینه این بود که نزدیک فارغ التحصیلی برادر کوچیکش تی جی بود و گبی دوست داشت که اون روزی که مراسم فارغ التحصیلی هست حضور داشته باشه پیش برادرش تی جی. سفرشون رو شروع میکنن. میرسیم به جولای. تا جولای چند جای مختلف رو میبینن. میرسیم به آگست هم توی جاهای مختلف بودن. همه میدونستن که گبی و برایان کاملا عاشق همدیگه‌اند. زندگیشون مثل بهشت بود از نظر دیگران. همدیگر رو خیلی دوست داشتن. هر چیزی که توی زندگیشون یک آدم برای رفاه نیاز داره در دسترسشون بود. و یه جورایی اگر بخوام خیلی خلاصه بگم، رویای آدم‌ها در رابطه با یک رابطه موفق چجوری میتونه باشه؟ گبی و برایان داشتن همچین رابطه‌ای رو، همچین رویایی رو از نظر دیگران زندگی می‌کردن. از اونجایی که گفتیم گبی و برایان با خانواده برایان زندگی می‌کردن، به این معنی که خانواده برایان ابعاد زندگی این دو نفر رو بیشتر شاهد بودن، بیشتر چیزها رو می‌دیدن و می‌شنیدن و می‌دیدن که یه وقتا این زوج با هم دعوا دارن. زیادم دعوا دارن. حالا نه که هر روز با هم دعوا کنن، اما من وقتی داشتم بررسی میکردم به نظرم دعواهاشون از حد معمول خارج بود. اما یه موضوعی این وسط مطرح بود. خانواده برایان فکر میکردن خب اولا که این دو نفر خیلی سنشون کمه. وقتی آدم‌ها جوان‌ترن، سنشون کمه، تجربهشون از زندگی کمتره، تحملشون پایین‌تره، ممکنه زودتر عصبانی بشن، زودتر از کوره در برن، زودتر دوباره سعی کنن از هم عذرخواهی کنن و دل هم رو به دست بیارن. و مورد بعدی این که گبی و برایان
24/7 چسبیده بودن به هم. 24 کنار هم بودن هر 7 روز هفته و خب به هر حال وقتی شما همش از صبح تا شب، شب تا صبح یکی رو ببینی و با هم کنار هم باشین، یه جا پرتون به هم میگیره دیگه. از زوجهایی که هر از گاهی یه بادی بینشون جریان پیدا میکنه، اون میره سر کار نمیبینه اون یکی و اون یکی مثلا از خونه میزنه بیرون بره دوستاشو ببینه، همش در کنار هم نیستن. خب چنین زوجهایی کمتر با هم دعواشون میشه، معمولا نه همیشه. خانواده برایان هم همچین تصوری رو داشتن، میگفتن خب اینا همش چسبیدن به هم دیگه، معلومه وقتی همش کنار هم باشن سر هر چیز کوچیک میتونه باز بحث بینشون به وجود بیاد. اما چیزی که آدمهای اطراف این زوج ازش بیخبر بودن این بود که عمق جر و بحث‌های گبی و برایان عمیق‌تر از این حرفا بود. جر و بحثشون همونطوری که گفتم بیشتر از حد نرمال بود که حالا ماهی یکی دو بار با هم دیگه یه اختلاف نظری داشته باشن و یک بحثی بینشون به وجود بیاد بعدم تموم بشه بره. یه مثال براتون میزنم. وقتی که رفته بودن سفر، توی 12 آگوست یه آقایی راننده بود با پلیس تماس میگیره و میگه که من داشتم رد میشدم، دیدم یه زوجی ماشینشون رو زدن کنار جاده و به شدت دارن با هم دعوا میکنن. این دعواشون خیلی شدید بود، اما دلیلی که من زنگ زدم فقط این جر و بحثشون نبود. دلیلش این بود که من دیدم اون آقای جوون خانم جوون رو کتک میزنه. یعنی این آقا شاهد این بوده که برایان کنار جاده با گبی دعوا شده و یه چک زده تو صورت گبی. این آقا مدل ماشین و شماره پلاک رو در اختیار پلیس قرار میده. پلیس نزدیکترین نیرو رو میفرسته تا بیان و با این زوج صحبت کنن، بیان صحنه رو بررسی کنن ببینن که آیا گبی تحت خطر هست یا نه. پلیس میرسه این زوج رو از هم جدا میکنه. 2 نیروی پلیس بودن، یکی با گبی صحبت میکنه یکی با برایان. اما داستانی که این زوج به پلیس تحویل میدن متفاوت بود با اون چیزی که شخص تماس گیرنده اون آقای غریبه توضیح داده بود. اون آقا گفته بود که من دیدم برایان کوبیده تو صورت گبی و گبی داشت همینطوری گریه میکرد. اما برایان به نیروهای پلیس میگه نه، گبی کسی بود که بحث و دعوا رو شروع کرد، گبی کسی بود که به من حمله کرد، گبی کسی بود که من رو کتک زد و من در دفاع از خودم مجبور شدم که یه ضربه‌ای بهش بزنم. ما پرونده های جنایی رو زیاد با هم بررسی کردیم و توی خیلی از این پرونده ها شاهد خشونت خانگی بودیم و پترنی که الان داریم اینجا میبینیم کاملا همون پترنیه که میتونید حدس بزنید کی خشونت رو داره اعمال میکنه و کی تحت خشونته. حالا یه مثال میزنم برای دوستانی که تازه با سبک جنایی آشنا شدن یا هنوز مطلب رو نگرفتن. ببینید دوربین این پلیس ها از این کم فوتیج ها بود، از این دوربینایی که به لباسشون وصل میشه و توی این کم فوتیج نشون میده که برایان کاملا ریلکسه، کاملا داره همکاری میکنه با پلیس، بسیار آرومه، انگار نه انگار که خب تو چند دقیقه پیش با دوست دختر دعوات شده، هر چقدر تو شروع کننده دعوا نبودی بالاخره دعوا کردی با دوست دختر دیگه، الان باید اعصابت خورد باشه. و حالا شاید پیش خودتون بگید خب آروم بودن که بد نیست. چرا؟ گاهی اوقات آروم بودن نشونه خوبی نیست. توی یه سری از شرایط خاص مثل اینجا برایان در واقع داره نقش بازی میکنه. داره نقش یک مرد محترم رو بازی میکنه، چون معمولاً اشخاصی که خشونت به خرج میدن روی بچه‌هاشون، روی پارتنرشون، روی شریک عاطفیشون، وقتی که پای یه شخص دیگه میاد وسط مثل پلیس، مثلا خانواده پارتنرشون، اشخاصی که جایگاه بالاتری دارن، قدرت دارن یا احترام بالاتری دارن و اینا میدونن که اگر پای اون آدم بیاد وسط اوضاع خرابتر میشه، اوضاع به ضررشون میشه، چیکار میکنن؟ نقش بازی میکنن، میرن توی یک نقش یک آدم خوب رو ایفا میکنن، کاری که برایان هم داشت میکرد. حتی وقتی که از برایان میپرسن تو دوست دخترتو کتک زدی، میگه که اون زد، منم از خودم دفاع کردم. دلیل اینم که الان داره اینجوری گریه میکنه یا حالا من نمیدونم چه حرفایی به شما تحویل داده، به خاطر اینه که احساسی داره عمل میکنه، احساساتی شده. اما از اون طرف گبی حالش اصلا خوب نبود، خیلی گریه میکرد. وقتی من داشتم فیلم ها رو میدیدم مشخص بود که داره بریده نفس میکشه، صورتش قرمز شده، حالش بده. حتی به پلیسا میگه که من OCD دارم، من پنیک اتک بهم دست داده و به خاطر این مشکلاتی که دارم، مثل همین OCD، مثل وقتایی که یهو پنیک اتک میشم، این بحث ها رو شروع میکنم
این بارم من بحث رو شروع کردم. من نباید این بحث رو آغاز می‌کردم، نباید این بحث رو ادامه میدادم و خیلی متاسفم که حالا شما به عنوان نیروی پلیس اومدین و وقتتون گرفته شده. چیز خاصی بین ما نیست. میگه که من کنترل خودم رو از دست دادم، برایان رو زدم. و بله، برایان داشت از خودش دفاع میکرد. ما خیلی همو دوست داریم، ما عاشق همیم و نگران ما نباشید. ولی وقتی من داشتم ویدیوها رو نگاه می‌کردم، رفتار گبی رو می‌دیدم، کاملا ترس و ناراحتی رو توی صورتش، توی تون صداش متوجه شدم. اما خب پلیسا نمیتونستن توی این پوینت کاری بکنن، چون گبی داشت میگفت که من نمیخوام از برایان شکایتی بکنم، همه چیز اوکیه و نمیخواد شما نگران باشید. برداشتی که خود من از این اتفاق دارم برای شما میگم. من فکر میکنم این دو نفر با هم دعواشون شده، زدن کنار، شروع کردن داد و بیداد کردن، فریاد کردن. در جریان این داد و بیداد برایان گبی رو کتک زده و این همون موقعیه که اون شخص غریبه، اون آقای راننده تماس گیرنده، داشته رد می شده و می بینه که همون موقع برایان گبی رو زده. یعنی شاید از قبلش دیده بود یه ون سفیدی داشتن کنار جاده پارک، یه کاپلی وایستادن دارن با حالتهای دستشون، بادی لنگویجشون با هم دعوا میکنن و نظرش جلب شده بود. همونجا میبینه که برایان گبی رو کتک زده، میره جلوتر وای میسه، توقف میکنه که خب با پلیس تماس بگیره دیگه، چون شما وقتی چنین صحنه‌هایی میبینید باید بزنید کنار، با پلیس صحبت کنید وگرنه جریمتون میکنن در حین رانندگی بخواید گزارشی بدید. و اینجا برایان متوجه میشه که اوکی، یه ماشینی داشت رد میشد و من همون موقعی که گبیو زدم ماشینه یه ذره جلوتر وایساده استاپ کرده. میفهمه که ممکنه این آقای راننده واسه این استاپ کرده که این خشونت رو، این کتک زدن رو گزارش بده به پلیس. پس همونجا به گبی میگه که ببین، اگر 1% پلیس اومد با حرفامون رو با هم آماده کنیم. اگه پلیس اومد میگی تو دعوا رو شروع کردی، میگی تو همیشه شروع کننده دعواهایی، تو من رو کتک زدی و من در دفاع از خودم دستامو بردم بالا، مش زدم تو صورتت یا حالا چک زدم، هر گزارشی که داده شده. و این حرفا رو هماهنگ کرده بودن و اگر گبی این حرف برایان رو گوش نکنه، خب ما در رابطه با خشونت خانگی اطلاعات خیلی زیادی به دست آوردیم، میدونیم که ممکنه جون گبی به خطر بیفته در مراحل بدتر و گبی احتمالاً اینجا خیلی ترسیده از برایان. اتفاقا پلیس هم از راه میرسه، این زوج رو نگه میدارن و وقتی ازشون میپرسن واسه همین گبی انقدر حالش بد بوده، با ترس و گریه، همجوری که اشکاش میومده توی ویدیوها من داشتم میدیدم، به پلیس در حال گریه میگفت من مقصر بودم، من مشکل دارم، همه چیز بین ما خوبه. و اون وقت برایان با اعتماد به نفس کامل اینطوری وایساده و میگه که گبی دعوا رو شروع کرد، گبی این مشکل داره، گبی باعث شد که به من حمله کرد و من از خودم دفاع کردم. اینجا اون پترنیه که من راجبش صحبت کردم. نیروی پلیس آموزش دیده تا بتونه تا حد ممکن خشونت خانگی رو تشخیص بده، الگوهای رفتاری رو دنبال کنه و بفهمه که چه کسی تحت خشونت خانگیه. درسته که هیچ وقت آدم نمیتونه 100% خشونت خانگی رو مثلا مثل یک صحنه جرم تشخیص بده. شما وقتی وارد یک صحنه جرمی بشید میتونید بفهمید که بله مثلا قتل اینجا اتفاق افتاده، ولی خشونت خانگی به این واضحی نیست. اما همونطوری که گفتم نیروی پلیس آموزش میبینه بابت تشخیص این الگوهای رفتاری. برای من خیلی عجیبه که چرا نیروی پلیس رفتار گبی رو جدی نمیگیره، این پترن رو جدی نمیگیره. به جای اینکه گبی و برایان رو کلا از هم جدا کنن و بشینن با گبی بیشتر صحبت کنن، چند ساعت وقت بذارن، مشاور در اختیارش بذارن، ببینن که آیا گبی حرف میزنه یا نه و بگن که وکیل اگر میخوای میتونی از دوست پسرت شکایت کنی و تمام راهنمایی هایی که یک شخصی که تحت خشونت خانگی بهش نیاز داره رو انجام بدن، این زوج رو برای یک شب از هم دور میکنن، به هر کدومشون اتاقهای جدا میدن، میگن شما یه 24 ساعت از هم دور باشید، یه ذره هر دوتون آرومتر شید و بعد از 12 ساعت 24 ساعت دوباره این زوج سوار ماشینشون میشن تا به سفرشون ادامه بدن. البته من این رو هم بگم، این موضوع هم خیلی مهمه. یکی از این مامورای پلیس که ارشد بود و وظیفش بود که این کاری که من بهتون گفتم و انجام بده، وظیفش این بود که توی همچین شرایطی با گبی بیشتر صحبت کنه، دور از برایان باهاش حرف بزنه و ببینه که آیا واقعا گبی تحت خشونت خانگی هست یا نه. بعدها به خاطر اینکه کم کاری کرده بود
اخراج میشه. اون یکی نیروی پلیس هم من متوجه شدم کشیده میشه به دادگاه، نه به خاطر پرونده امروز بلکه به خاطر خیانتی که کرده بود و خشونت خانگی که خودش داشته روی پارتنرش انجام میداده، واسه این میفرستنش دادگاه. و حالا من نمیخوام داستان تو داستان کنم، ولی خواستم بدونید بین این دوتا پلیسی که اومده بودن، یکیشون که خب اصلا بی‌توجهی کرده، همونی که ارشد بوده، اون یکی هم خودش شخصی بوده که داشته واسه پارتنرش خشونت خانگی انجام میداده. یه شخصی که خودش خشونتگره طبیعتاً افراد خشونتگر دیگر رو هم به نظرش عادی میاد و حالا جای سواله که چرا این افراد از هم میرن جزو نیروی پلیس. اما خب ما متاسفانه چنین نیروهایی هم داریم در پلیس. حتی یه جا نوع صحبت و جمله هایی که این پلیس داشت به گبی میگفت واقعا برای من حال به هم زن بود. رک گبی رو نگه داشته، در واقع گبی نشسته توی ماشین و داره بهش یه سری چیزا دیکته میکنه که ببین من خودمم وقتی با همسر سابقم با هم دعوامون میشد، همسرم اینجوری میکرد اونجوری میکرد. ببین شما زنها بعضی وقتا اوور ریاکت میکنید، بعضی وقتها شاید چرت و پرت هایی که اصلا تو جایگاه تو نیست. تو کی؟ تو مشاوری؟ وکیلی؟ به تو چه که کی در چه جایگاهیه؟ تو فقط وظیفت اینه به عنوان مأمور قانون که وظیفه حفظ امنیت و جون آدم‌ها رو به عهده داره بیای سر این صحنه و ببینی که این دختر تحت خشونته و بفرستیش یک جای امن. که البته دارم میگم این آقا خودش آزارگره، این آقا خودش شخصیه که خشونت روی پارتنرش انجام میداد و نمیشه از مثلا یک همچین شخصی توقع داشت که بیاد مچ یه خشونتگر دیگر رو کنه. این زوج به سفرشون ادامه میدن تا 17 آگوست، یعنی ما 5 روز زدیم جلو. روزی که برایان بلیت گرفت و با هواپیما برمیگرده به فلوریدا. وقتی که ازش میپرسن چی شده، شماها که وسط سفر بودیم با هم دیگه، چرا برگشتی؟ میگه که اومدم استوریج لاکرم و اینا رو چک کنم، یه سری چیزا رو جا گذاشته بودم، یه سری چیزای واجب نیاز دارم، اومدم اونا رو بردارم تمیزم بکنم، اینجا خیلی کثیفه به هم ریخته است. خب این خیلی عجیبه، شما وسط سفر رو آمریکا گردید، ایالت گردید، با پارتنرت یهو هواپیما بگیری بیای که استوریج تو چک کنی چون یه سری چیزا جا گذاشتی. اون چیز مهمی که جا گذاشتی مگه چقدر میتونه مهم باشه؟ و اینکه تمیز کنی اونجا رو یعنی چی؟ نکته عجیب دیگه اینه که این زوج دلیلی که انتخاب کردن با ماشین برن و ایالت به ایالت شهرها رو بگردن واسه این بود که اینجوری براشون ارزونتر در می اومد. درسته که گفتیم مشکل مالی نداشتن اونقدر، ولی خب مولتی میلیاردر هم نبودن دیگه. میبینن اینجوری اگه با ماشین بخوان بگردن پول بهتر و بیشتری میتونن سیو کنن و حالا برایان چندین هزار دلار پول بابت بلیط هواپیما داده که بیاد و یکی از انبارهاشون رو چک کنه ببینه چه خبره. نمیتونست به خانواده‌اش بگه واسش چک کنن، نمیتونست چند صد دلار پول بده که براش خیلی هم ارزون تر در میاد تا یکی براش اونجا رو چک کنه یا تمیز کنه یا وسیله‌ای که میخواد و براش ارسال کنه. هزار تا راه وجود داره دیگه. خانواده‌اش میگن خب چرا گبی باهات نیومد؟ میگه گبی با ون داره میره، با ماشین داره مسیر رو ادامه میده. من که کارم تموم شه منم باز یه پرواز میگیرم و برمیگردم پیش گبی، چون نیازی نبود که اون با من بیاد. یه چیزی راجع به گبی بگم. گبی یه چنل یوتیوبی داشت، گفتم بهتون یوتیوبر بود، بیشتر میخوام بازش کنم، که توی این چنل از این ویدیوهایی میذاشت که مثلا راجع به زوجها هست، راجع به سفراشون میذاشت، راجع به رابطهشون میذاشت، به اصطلاح کاپلز ویدیو. و توی این ویدیوها داشت نشون میداد که با هم دارن کوهنوردی میکنن، توی راهن. وقتی که بیننده ها این ویدیو رو میدیدن خیلی همه چیز بینشون اوکی بود. اما به عنوان یک شخصی که داره توی یوتیوب کار میکنه، فعالیت میکنه، یه چیزو من بهتون بگم راجع به خودم. خیلی از روزهایی که من اینجا نشستم و برای شما رکورد دارم میکنم ممکنه که واقعا سر حال نبوده باشم. یه مشکلی توی زندگیم داشتم، فکرم درگیر بوده، ناراحت بودم، اصلا روز اول دوم سوم پریودم بوده و درد داشتم، ضعف داشتم، حالم خوب نبوده، اما وقت رکورد ویدیو بوده و سر وقت نشستم تا ویدیو رو برای شما ضبط کنم. اون روز
کامنت هایی که از شما گرفتم نه تنها متوجه حال بد من نشدید، بلکه همتون نوشتید وای ریتا چقدر زیباتر شدی، مثلا چقدر ویدیو دلنشین بود، چقدر امروز خوش وایب هستی، چقدر خوش انرژی هستی. و من بعضی وقتا با خودم اینطوریم که چه خوب، من فکر کردم الان همه میان میگن چقدر انرژیت کمه. چی میخوام بهتون بگم؟ اون زندگی، اون چیزی که ما آدم‌ها از پشت دوربین، از پشت کامپیوتر، از پشت گوشی‌های شخصیمون نگاه میکنیم خیلی متفاوته با واقعیت زندگی بقیه. ابعادی تو زندگی آدم‌ها هست که هر چقدرم لایف استایل بلاگر باشن، هر چقدرم صبح تا شب، شب تا صبح لایو از خودشون بذارن، جزئیات زندگیشون رو برای ما بیان کنن، باز هم ما خیلی چیزها رو راجبشون نمیدونیم و این دروغ فضای مجازیه. و از همه مهمتر این دنیای مجازی یه چیزی رو به ما یاد داده. به ما یاد داده که ببین خانم ایکس، آقای ایکس، هر چقدر شما توی زندگیت مشکلات داری، ناراحتی، خشمگینی، قصه داری، دلت شکسته، نگرانی، هر چیزی، موقعی که گوشی رو برمی‌داری تا یک رکوردی انجام بدی، تا عکس بگیری، لبخند بزن و تظاهر کن که همه چیز عالیه. این چیزیه که ما همه انجام میدیم، غیر از اینه معمولاً کم پیش میاد از گریه و قصه و ناراحتیمون محتوا تولید کنیم، به خاطر اینکه ما یک الگویی رو یاد گرفتیم که مخاطب دوست نداره، ببخشید، چسناله های ما رو ببینه. صادقانه بخوام بگم، مخاطب دوست داره ما رو شاد ببینه، ما رو در حال بزن و به رقص ببینه، ما رو در حال چرس زدن درینکمون ببینه و ما هم فقط باید از همین چیزها محتوا سازی کنیم. برای همین یک دوگانگی توی زندگی گبی وجود داره. شما وقتی وارد چنل یوتیوبش میشید، یک ویدیویی رو میبینید که توش واقعا دارن عاشقانه با هم دیگه زندگی میکنن، اما نقاط دارکی توی زندگیشون وجود داره که تا قبل از این اتفاقا هیچ کس خبر نداشت و من دارم اونا رو براتون تعریف میکنم. ویدیوهایی که در طول سفرشون آپلود می شده، هیچ کدومشون حرفی به مخاطب و بیننده نمیزد از اینکه گبی تحت خشونت، از اینکه گبی ترسیده، گبی گریه کرده شاید چند دقیقه دقیقاً قبل از رکورد این ویدیو، بلکه داشت گبی رو نشون میداد که از سفر کردن با ون، به اصطلاح زندگی توی ون، سفرهای جاده‌ای داره لذت میبره. زوج خیلی خوشبختی هن، خیلی همو دوست دارن همو میبوسن و از لحظه لحظه زندگیشون لذت میبرن. قابی که ما از خودمون توی دنیای مجازی به جا میذاریم. وقتی که دوربین روشن میشه، حالتیه که انگار دوربین داره به ما میگه لبخند بزن، تظاهر کن به اینکه خوشبخت‌ترین آدم دنیایی، تظاهر کن که همه چیز اوکیه و حالا آپلودش کن توی سوشال مدیات. بعد از چند روز برایان مجدد برمیگرده پیش گبی، چند روز دیگر رو با هم رانندگی میکنن و میرن به یک شهر دیگه. ما برسیم به 25 آگوست، روزی که گبی با مادرش پای تلفن صحبت میکنه. صحبتشون خیلی نرمال بود، حرفای عادی و همیشگی رو با هم رد و بدل کردن. مادر گبی میگه که اون روز گبی پای تلفن خیلی خوشحال بود، مثل همیشه بود، اوکی بود، راجع به اتفاقاتی که این چند روز براش افتاده، اتفاقات خوب صحبت میکنه. من یه ذره راجع به اتفاقات این چند روز اخیرم باهاش حرف میزنم و بعد خیلی خوشحال تلفن رو قطع میکنیم و میگیم به هم دیگه که به زودی با هم تماس میگیریم. بعد از اون تماس گبی توی اینستاگرامش یه عکس آپلود میکنه و این آخرین عکسیه که توی اینستاگرامش آپلود میشه. آخرین باری بود که با مادرش صحبت کرده بود و آخرین روزی که کسی کلاً گبی رو زنده میبینه. آخرین کسی که گبی رو زنده دیده بود برایان بود. الان چند روزه که هیچ خبری از گبی نیست و یکی بعدها یه گزارشی به پلیس میده. میگه که من چند روز پیش از یه جاده خلوتی داشتم رد میشدم و یه ون سفیدی دیدم. خب این زوج هم ونشون سفید بود دیگه و در واقع این ون سفید متعلق به برایان بود. میگه این ون یه جوری وایساده بود که درش باز بود و اگر که آدم چند ثانیه با دقت داخل ون رو نگاه میکرد میتونست ببینه که توی اون ون چی به چیه. به محض این که یه نفر میبینه من دارم از اون جاده رد میشم، به سرعت با یه حالت اسپید زیاد در ون رو میبنده، حالتی که انگار نمیخواست کسی ببینه داخل ون چه خبره.
منتها این گزارش بعدها به پلیس داده میشه، چون اون لحظه این آدم با خودش فکر کرده بود که خب طرف دوست نداشته داخل ونش معلوم باشه، یا اصلا شاید اتفاقی همون لحظه داشته در ماشینشو میبسته. منم رد شدم. اینجا هنوز خانواده گبی متوجه نشدن که از گبی مدتی خبری نیست و گبی در واقع مفقود شده، به 2 دلیل. اول از همه این که خب گبی توی فضای مجازی مدام آنلاین بود، مدام پست میذاشت، توی یوتیوب پست میذاشت، توی اینستاگرام پست میذاشت، حالا پلتفرم های دیگر رو نمیدونم اما این دوتا رو مطمئنم. و خانواده‌اش حالتی بودن که هر وقت دلشون برای گبی تنگ میشد میرفتن مثلا اکانت اینستاگرامش رو باز میکردن و پروفایلش رو اونجا میدیدن. مورد دومی که خانواده‌اش میدونستن این زوج در حال ایالتگردی ان، در حال سفرن و دوست نداشتن حالتی باشن که هی حالا هر روز هی ما با دخترمون زنگ میزنیم چطوری گبی. میگفتن بساز جوونن، دارن عشق و حال میکنن و هر موقع که خودشون فرصت خالی پیدا کنن قطعا گبی با ما تماس میگیره. 27 آگوست مادر گبی یه پیامی دریافت میکنه از گبی. این پیام شامل چه محتوایی بود؟ گبی نوشته بودش که من تصمیم گرفتم که زندگی توی ون رو تنها ادامه بدم، به صورت سولو سفر کنم. برایانم برای خودش با ونش بره بگرده. و اتفاقا برایان هم با این موضوع اوکی، موافقه. تصمیم گرفتیم خوبه که توی سفر همراه هم دیگه نباشیم و یه ذره به هم دیگه فرصت بدیم تا تنهایی بتونیم سفر رو تجربه کنیم. یه مقدار این پیام برای مادر گبی عجیب بود، چون چند روز قبل که با گبی صحبت کرده بود گبی هیچ حرفی نزده بود راجع به چنین برنامه و تصمیمی. اینکه شما چند وقتم با یکی توی رابطه باشید بعد یهو وسط سفر تصمیم بگیرید که دیگه از هم جدا شید و تنهایی هر کدومتون سفر کنید، چیزی نیست که یهو آدم یه شب بخوابه صبحش باشه به سرش بزنه و انجامش بده. قطعا یک برنامه‌ایه که شاید یک زوج هفته‌ها یا روزها راجبش با همدیگه صحبت کردن. خب گبی اصلا همچین چیزی رو به مادرش نگفته بود. بعدم این که باز گبی توی این پیام واضح ننوشته بود که خب یعنی من الان از برایان کامل جدا شدم، بریکاپ انجام دادیم، این ارتباط تموم شده، یا نه یه مدتی تصمیم گرفتیم از هم دور باشیم، یا اصلا در کنار این که با هم در ارتباطیم هر کدوم میخوایم جدا با یه ماشین جدا بریم سفر، که خب اصلا واقعا منطقی نیست. این موضوع هم مشخص نبود. میگم پیام خیلی گیج کننده بود. یه چیز عجیب دیگه هم راجع به این تکستی که گبی به مادرش فرستاده بود وجود داشت. اونم این که وسطای تکست و آخرای تکست از ایموجی خنده استفاده کرده بود. حالا چرا میگم عجیبه؟ اولین دلیل این که گبی اصلا آدمی نبودش که خیلی ایموجی استفاده کنه. دیدید بعضی آدما مدلی ان که خیلی ایموجی بازن. خود من با مادرم، با دوستام، با پارتنرم یه سری با ایموجی با هم حرف میزنیم و خیلی برامون جنبه فان داره. بعضی اینجوری نیستن، بعضی اصلا از ایموجی توی چتاشون استفاده نمیکنن و گبی همین مدلی بود. مورد دوم، اگر هم میخواست هر از گاهی از ایموجی استفاده کنه برای بیان احساساتش، برای نشون دادن عواطفش، هیچ وقت وسط بحثای به این جدی هرگز امکان نداشت این آدم ایموجی بذاره. و الان وسط یک تکستی که داره میگه من و دوست پسرم زندگیمون و سفرمون رو از هم جدا کردیم، تکست خنده، ایموجی خنده گذاشته. این اصلا الگوی رفتاری گبی نیست. یک امضای الکتریکی من همیشه ازش صحبت میکنم باهاتون، با مخاطبای قدیمی. اگر مخاطب جدید هستید من همیشه میگم آدم‌ها یک دستخط الکتریکی دارن، مدل متنشون، مدل ایموجی هایی که استفاده میکنن یا نمیکنن عین یک دستخط میمونه براشون. این تکست دستخط گبی نبود. مادر گبی تلاش میکنه چندین و چند بار باهاش تماس بگیره. گبی تلفنش رو پاسخ نمیداد. اینستاگرامش رو دیگه آپدیت نکرده بود، هیچ پستی نذاشته بود، توی یوتیوب دیگه فعال نبود، کامنتاشو جواب نداده بود، ویدیوی جدیدی آپلود نکرده بود و اصلاً کلاً انگار هیچ خبری از این آدم نبود. خب این خیلی عجیب بود. از اون طرفم خبری از برایان نبود و خانواده‌شون یه جورایی نگران میشن که نکنه یه اتفاقی برای هر دوی این آدم افتاده باشه. خانواده گبی گزارش مفقودی گبی رو پر میکنن، اما پلیس در مرحله اول خیلی با این دیدگاه نمیره جلو که شاید اتفاقی برای این 2 نفر افتاده باشه. در واقع به این فکر میکردن که گبی گم شده و نزدیکترین شخص هم به گبی برایانه. و ما هم توی پرونده های جنایی میدونیم همیشه توی کیس های مفقودی اولین مظنون برای پلیس پارتنر طرفه.
پلیس میدونید یه حالتی بود که خانواده گبی داشتن میگفتن دختر ما و دوست پسرش با هم گم شدن، شاید یه چیزیشون شده باشه. پلیس ولی میگفت نه، ما احساس میکنیم دخترتون گم شده و دوست پسرش هم یک دستی داره توی این مفقودی. maybe not. الان مظنون برایانه، اما خبری از برایان هم نیست. چند روز بعد یه زوجی با پلیس تماس میگیرن و میگن که این آدمی که الان مظنونه و اخبارش رو پخش کردید، ما فکر میکنیم که چند روز پیش بهش سواری دادیم، از یه منطقه‌ای تا یه منطقه دیگه توی یه جاده‌ای رسوندیمش. حالا داستان چی بوده؟ چند روز پیش برایان کنار خیابون بوده، وایساده بوده، میخواسته هیچ هایکینگ کنه و خب این زوج سوارش کرده بودن و یه جایی هم پیاده کرده بودنش. منتها این زوج نمیدونستن که برایان یکی از مسئولهای پلیسه و راجع به یک پرونده مفقودی پلیس دنبالشه. چند روز بعد از این سواری اخبار مفقودی گبی رو خونده بودن و وقتی قیافه برایان رو دیده بودن به عنوان شخص مظنون توی این پرونده مفقودی، فهمیدن که اوکی، ما چند روز پیش به این آدم سواری دادیم، سوار ماشینش کردیم. اما خیلی این اطلاعات از نظر لوکیشنی به درد پلیس نمیخورد، چون که برایان توی یه ناکجا آبادی پیاده شده بود و طبیعتاً هم قرار نبود همونجا بمونه و لوکیشنش رو تغییر داده بود. پلیس هم نمیتونه توی اون لوکیشن پیداش کنه. برسیم به 30. مادر گبی در حالی که هیچ خبری از دخترش نداره، گبی هنوز سوشال مدیاش رو آپدیت نکرده، تماس ها رو پاسخ نمیده، تکس هایی که مادرش میزنه رو پاسخ نمیده و عملاً هیچ کس از گبی هیچ خبری نداره. یهو یه پیامی برای مادرش میفرسته. این پیام حتی از پیام قبلی هم عجیب‌تر بود. چرا؟ توی این پیام گبی نوشته بودش که یه جمله نوشته بود حالت این که اگه بابا بزرگو دیدی بهش سلام برسون و ببوسش از این حرفا. حالا چیه این پیام عجیبه؟ کلمه گرندفادری که استفاده کرده به معنای پدر بزرگ. گبی اصلا عادت نداشت پدر بزرگ صدا کنه با بزرگشو. گرند پا بهش میگفت، نه گرند فادر. دیدید ما پدر بزرگ مادر بزرگامونو یه اسمای خاص صدا میکنیم که همیشه از کودکی عادت کردیم و با همون اسم صداشون میکنیم و امکان نداره یه چیز دیگه بهشون بگیم. این موضوع تو فرهنگ ما زیاده، تو فرهنگ آمریکایی ها هم هستش زیاده. این داستان بود. این چیز پیام عجیب بود. گبی که همیشه یک عمر میگفت گرند پا، الان چجوری یهو نوشته گرند فادر؟ خب این گبی نیست دیگه. این خود گبی نیست که داره این پیاما رو میده. اونجا دیگه خانواده گبی هی بیشتر و بیشتر داشتن مطمئن میشدن که این پیاما داره از سمت برایان برای مادرش فرستاده میشه. برایان برمیگرده فلوریدا پیش خانواده‌اش و با اینکه خانواده‌اش میبینن برایان چقدر زود برگشته، این زوج قرار بود چند ماه دیگه برگردن، قرار بود سفرشون طولانی تر باشه. به علاوه اینکه برایان تنها اومده، هیچ خبری از گبی نیست و قطعا توی اخباری که راجع به مفقودی گبی بود دیده بودن و خونده بودن که یکی از مظنونین برایانه و پلیس دنبالشه. تصمیم میگیرن که به هیچ کس نگن برایان اومده خونه، به پلیس نمیگن، به اطرافیانشون نمیگن و برگشت برایان رو به خونه مثل یک راز نگه میدارن. حتی یه کار دیگه هم میکنن، برایان و اون یکی بچه‌شون رو میبرن برای یک سفر چند روزه که دور از این اخبار و شرایط و دید مردم باشن. خیلی عجیبه واقعا، ولی این کاریه که خانواده‌اش انجام میدن. اما وسطای اون سفر و کمپینگشون هم که بودن، یه روز بعد از ظهر دیگه هیچ خبری از برایان نمیشه. اون روز آخرین روزی بود که خانواده برایان دیده بودنش. خانواده گبی در حال تلاش برای این بودن که بتونن با گبی ارتباط برقرار کنن، به گوشیش مدام زنگ میزدن، تکست میدادن، به امید اینکه شاید گبی حالش خوبه و واقعا تصمیم گرفته که تنها باشه، دور باشه از همه. اما هیچ پاسخی دریافت نمی‌کردن. منتظرم بودن ببینن شاید پلیس بهشون خبری بده، ولی هیچ خبری نبود. از اون طرف خانواده برایان هم متوجه میشن که برایان دیگه پیششون نیست. اونا هم شروع میکنن دنبال برایان گشتن و توی این نقطه خانواده گبی و خانواده برایان با هم کانکت میشن، با هم صحبت میکنن. اما خانواده برایان باز اینجا نمیگه که آره برایان چند روز پیش از سفر اومد پیش ما و ما با هم رفتیم یک کمپی، گفتیم که حالا بریم سفر حال و هوامون عوض شه.
الان 2 هفته است که گذشته، هیچ خبری از گبی نیست و پلیس تصمیم میگیره بره دم خونه برایان با خانوادش بیشتر صحبت کنه، شاید چیزی دستگیرش شه. میره در خونهشون رو میزنه، مادر برایان کسی بود که در رو باز میکنه. پلیس ازش میپرسه که برایان اومده خونه، برگشته؟ و مادرش بدون اینکه بگه آره چند روز پیش اومده بود و اینا، همه اینا رو اصلا قایم میکنه، میگه نه برایان خونه نیست و ما هم ازش خبر نداریم. در واقع دروغ نمیگه، ولی یه بخش بزرگی از داستان رو هم به پلیس نمیگه که برایان چند روز پیش اومد خونه، بدون گبی اومد، ما با هم رفتیم کمپ، رفتیم سفر و وسط اون سفر ما دیگه برایان رو ندیدیم. پلیس میگه که میتونم بیام داخل تا با هم بیشتر صحبت کنیم و مادر برایان اینجوری بود که حکم بازرسی دارید؟ خب خیلی عجیبه، چرا باید تو همچین سوالیا بپرسی؟ پلیس هم واقعیت حکم بازرسی نداشت، فقط اومده بود یه آپدیتی بگیره. میگن که نه، ما هیچ حکمی نداریم. مادر برایان میگه پس لطفاً برید، هر موقع که حکم بازرسی داشتید بیاید، وقت ما رو در رابطه با این پرونده نگیرید. اگرم سوال بیشتری دارید اصلا برید با پدر برایان صحبت کنید. پلیس میگه پدر برایان کجاست؟ میگه سر کاره، اون از صبح تا شب سر کاره. یعنی یه حالتی به پلیسا داشت میگفت برید دنبال نخود سیاه. چند روز دیگه میگذره، هنوز هیچ خبری از گبی نشده و برادرش TJ تصمیم میگیره بره توی یوتیوب و از یوتیوبرهایی که مخاطبهای زیاد و میلیونی دارن درخواست کنه که در رابطه با مفقودی گبی صحبت کنن. میبینه که از برایانش خبری نیست. خانواده برایان هم هیچ همکاری نمی‌کنن. پلیس هم که هیچ چیزی دستگیرش نشده. خودش باید دست به کار شه. میره میگرده دونه دونه به خیلی از یوتیوبرها پیام میده. بیشتر یوتیوبرها حالا یا پیام TJ رو نمیدیدن به خاطر اینکه خب تعداد مخاطبینشون خیلی زیاده، گاهی پیام ها گم میشه، و یا اینکه خیلی از یوتیوبرهایی که ترو کرایم کار میکنن اصلا کیس مفقودی انجام نمیدن. ما خودمون توی این چنل کیس های مفقودی رو کاور نمی‌کنیم، یعنی صرفاً بیایم بگیم فلان آدم مفقود شده. منظور از کیس مفقودی چیه؟ یه سری از چنل ها وجود دارن که فقط و فقط کیس های مفقودی که در حال حاضر اتفاق افتاده رو اعلام میکنن و گزارش میدن، راجبش حرف میزنن. پرونده بازه، خیلی از اطلاعات محفوظه، اما مدل و استایل اینجور چنل ها اینطوریه که فقط میان این مفقودی ها رو میگن به امید اینکه شاید آدم ها با گوش دادن به این پرونده ها بتونن اطلاعات مهمی رو در اختیار بقیه قرار بدن و اون شخص مفقودی پیدا شه. لابلای این یوتیوبرها یه سریا میبینن این پیام‌های TJ رو، تصمیم میگیرن که راجبش صحبت کنن و رفته رفته خبر مفقودی گبی وایرال میشه توی تیک تاک، میچرخه توی یوتیوب. همونطوری که اول اینترو گفتم. خانواده برایان با اینکه از پسر خودشون هم هیچ خبری نبود و هنوز گزارش مفقودی پسرشون رو پر نکرده بودن، جلو میرن تا با وکیلشون صحبت کنن. در این رابطه که وکیلشون حواسشون باشه نذاره اتهامی بیاد سمت خودشون یا سمت پسرشون. ببینید الان اینجا هیچ کس نمیدونه چه اتفاقی برای گبی و برایان افتاده، حتی خود خانواده برایان، ولی از ترس این که مبادا یهو حالا که این خبر وایرال شده، حرف تو حرف داره به وجود میاد، اخبار تو اخبار میشه، یهو برای اینا خیلی پشت سرشون حرفی در نیاد یا چیزی بر علیهشون نشه، بودو رفتن وکیل گرفتن که حواسشون به همه چیز باشه. عجیبه برای من رفتار خانواده‌شون. شما که هنوز نمیدونید چه اتفاقی افتاده، چرا جلو رفتید پیش وکیل؟ خب حالا خبر مفقودی یکی وایرال شده، اوکی. پس یه چیزایی حس کردید که نکنه پسر ما یه کاری کرده که حالا خودش هم قایم شده، گم و گور شده، حتی به ما هم نگفته، که یه وقت اگه پلیس به هوای پیدا کردن اون اومد سراغ ما رو تحت فشار قرار داد، ما زیر این فشار مجبور نباشیم جاشو لو بدیم. پس اینا رو میدونید، برای همین رفتید سراغ وکیل. ولی باز به پلیس هیچی نمیگید. به خانواده گبی که انقدر نگران دخترشونن هیچی نمیگید. حتی خانواده گبی با مطبوعات صحبت میکنن. توی صحبت‌هاشون گله میکنن از خانواده برایان. میگن که خانواده برایان هیچ همکاری با ما نمیکنه در رابطه با مفقودی دخترمون.
دختری که داشت پیششون زندگی میکرد. هیچ همکاری با پلیس هم نمیکنن و ما هدفمون این نیست که با خانواده برایان جر و بحث کنیم و درگیر بشیم یا چیزی رو گردن اونا بندازیم. ما فقط میخوایم بدونیم دخترمون کجاست، چرا هیچکس خبری ازش نداره، چه اتفاقی براش افتاده، چه بلایی سرش اومده. اما بازم خانواده برایان تصمیم میگیرن که بعد از این مصاحبه‌ای که خانواده گوی انجام دادن هیچ حرفی نزنن. سکوت و سکوت و سکوت. چند روز دیگه هم میگذره و بالاخره خانواده برایان با پلیس تماس میگیرن و میگن ما میخوایم گزارش مفقودی پسرمون رو اعلام کنیم. پلیس میاد و به پلیس میگن ما چند روزه که هیچ خبری از برایان نداریم، ما هم دیگه واقعا نگرانشیم. برایان عادت نداشت این همه مدت از ما دور باشه و لازم دونستیم که حالا بعد از گذر این همه مدت، چندین هفته، اعلام کنیم که پسرمون گم شده و نیست. حتی در خونشون رو هم باز میذارن تا پلیس بیاد هر جا رو دلش میخواد بگرده، به امید اینکه شاید یک سرنخی در رابطه با پسرشون پیدا کنه. گفتیم خانواده برایان بالاخره با پلیس تماس میگیرن و میگن که بچه ما هم مفقود شده، اما بازم به پلیس نمیگن که برایان چند وقت پیش اومد خونه، ما تصمیم گرفتیم با هم خانوادگی بریم سفر. میگن که 13 14 بود، دقیقاً نمیدونیم تاریخشو، حالا یا 13 یا 14، که برایان به ما گفت میخواد بره توی یه منطقه‌ای برای کمپینگ و کوهنوردی، همون منطقه‌ای که با هم رفته بودن، خانوادگی کمپ کرده بودن. پلیس ازشون میپرسه از کجا مطمئنید که برایان رفته توی اون منطقه؟ شاید رفته یه منطقه دیگه، شاید به شما دروغ گفته. و خانواده‌اش اینطوری بودن که نه، ما مطمئنیم. مادر برایان به پلیس گفت امکان نداره برایان به ما دروغ بگه، مطمئنیم اگر گفته رفته اونجا قطعا رفته اونجا. ولی خب ما دلیلشون میدونیم دیگه، چون گند این دروغاشون بعدها در میاد. من حالا دارم جلوتر به شما میگم. دلیل شما میدونیم چرا انقدر خانواده‌اش مطمئنن، به خاطر اینکه همشون با هم رفته بودن به اون لوکیشن و مادرش نمیخواست اون موقع به پلیس بگه که ما هم همراه برایان بودیم. و هر حال پلیس نیرو میفرسته تا برن اون منطقه رو بگردن. تحقیقات بسیار گسترده‌ای رو هم شروع میکنن. 50 تا نیروی پلیس و کاراگاه و همینطور از FBI اومده بودن تا کل اون منطقه رو بگردن به امید پیدا کردن گبی و یا برایان. حتی سگ‌های جستجوگر میارن به امید اینکه بتونن زودتر سرنخی پیدا کنن. این سگ‌ها هم 2 دسته بودن. یه سریاشون آموزش دیده بودن برای پیدا کردن کسی که زنده است، در واقع سگ‌های زنده یاب بودن و از چندین مایل اونورتر میتونستن بوی اون شخص رو حس کنن. دسته دوم سگ‌هایی بودن که جسدیاب بودن، با خیال اینکه شاید جسدی توی اون منطقه باشه و این سگ‌های دسته دوم اگر آدم زنده پیدا نکردن خود جسد رو پیدا کنن. فقط شما ببینید وسعت جستجو و سرچ چقدر بالاست توی این پرونده. چند روز بعد از این همه سرچ کردن یک بدن هم پیدا میکنن، ولی بدن متعلق به یک زن بود، نه یک مرد. بدن رو میبرن توی پزشکی قانونی تا بتونن هویتش رو 100% کانفرم کنن. بعد از این جسدی که پیدا شد، پلیس با داشتن حکم جستجو میره دم خانواده برایان و بهشون میگه که از خونه بیاید بیرون، ما حکم داریم و کل خونه رو میخوایم بگردیم. درسته که عقب‌تر گفتیم خانواده برایان خودشون به پلیس موقع اعلام مفقودیش گفتن که بیاید تو خونه رو بگردید، ولی پلیس حکم نداشت، نمیتونست بره خونه رو شخم بزنه. رفته بودن یه نگاه کلی کرده بودن، یه حالت ولنس چکی که باز این رو هم من تو پرونده‌های قبلی بهتون توضیح دادم. اما حالا دیگه پلیس حکم داشت. وقتی هم پلیس حکم داشته باشه یعنی اجازه داره بیاد تا کشوی لباس زیر شما رو بکشه بیرون و اون رو هم چک کنه. همونطوری که گفتیم این جستجو و تحقیقات خیلی جدی بود، چون پرونده افتاده بود دست FBI. ببینید پرونده ترند شده، وایرال شده تو کل نه تنها آمریکا بلکه کشورهای دیگه، داره دهن به دهن میچرخه، افتاده دست FBI و کلا وقتی که پلیس‌های محلی یک پرونده ای رو مورد بررسی قرار میدن میزان جدی بودنش میاد پایین‌تر. نه اینکه کارشون رو خوب انجام ندن و مأمورهای FBI خیلی جدی ترن و یه جورایی برای اشخاصی که مظنون هستن یا باید همکاری بکنن واقعا ترسناک‌ترن.
از اون طرف ما بریم به پزشکی قانونی. بعد از معاینه و بررسی جسد میگن که جسد 100% متعلق به گبیه. در رابطه با علت قتل واقعا توی منابع چیزهای متفاوت نوشته شده بود. 2 تا چیز متفاوت رو من توی منابع معتبر خوندم و واقعا نمیدونم کدومش درسته. همونطوری که بهتون گفتم توی این کیس متاسفانه 1 کلاغ 40 کلاغ خیلی شده و من تمام تلاشمو کردم که مو به موی واقعیت رو برای شما بیان کنم، اما جاهایی مثل اینجا که 2 تا 3 تا چند تا نظریه هست من هر دو رو بیان میکنم. فقط به یکی اکتفا نمیکنم که حالا خودتون قضاوت کننده باشید. توی بعضی از منابع گفتن علت مرگ گبی ضربه‌های شدید چاقو و در نهایت خفگی گبی بوده. توی بعضی از منابع گفتن که علت مرگ گبی خورد شدن یه بخشی از جمجمه سرش و شکستن این استخوان‌های گردنش بوده. چرا؟ بر اثر خفگی زیاد. یعنی یک نفر انقدر گردن گبی رو فشار داده که گردنش شکسته. بعد از اینکه جسد گبی رو پیدا میکنن دیگه حکم تعقیب برایان 100% صادر میشه. الان برایان بزرگترین مظنون توی این پرونده است، مظنون به قتل درجه 1. این رو هم بگم، گفتیم پرونده افتاده دست FBI دیگه. FBI همه چیز رو بررسی میکنه معمولاً و توی بررسیاش میفهمه خانواده برایان یه سری شیطنت هایی میکردن برای پرداخت مالیات و میتونه اونا رو هم متهم کنه به کلاهبرداری. اینجا تازه موقعیه که پلیس میفهمه اوکی چند ماه پیش گبی و برایان کنار جاده با هم دعواشون شده بود، پلیس اومده بود سراغشون و کل ماجرایی که براتون تعریف کردم اول کیس تازه الان اینجا واسه پلیس کانکت میشه. میفهمن که 2 تا نیروی پلیس، 2 تا نیروی شلغم بگم بهتره، رفته بودن جلو و اصلا بحث بین این 2 نفر رو جدی نگرفته بودن و اون 2 تا پلیس رو میخوان، شروع میکنن باهاشون صحبت کردن، ازشون سوال پرسیدن که چرا شما پرونده این دختر رو جدی نگرفتید؟ چطوری امکان داره که این دختر انقدر ترسیده؟ تو ویدیوها مشخصه و باز اجازه دادید که فرداش سوار ماشین شو و با برایان به سفرش ادامه بده. بعدش هم همون مسائلی که براتون تعریف کردم، این 2 تا پلیس از کارشون تعلیق میشن. برای اینکه بتونن با سرعت بیشتری برایان رو پیدا کنن، یه کاراگاه خیلی حرفه‌ای رو میذارن روی این پرونده و این کاراگاه بود که میفهمه خانواده برایان چه دروغ‌هایی گفته بودن. میفهمه که برایان اومده خونه، خانواده‌اش برایان رو قایم کرده بودن، میفهمه که اصلا سفر خانوادگی با هم رفته بودن، اون کمپی که گفته بودن برایان گفته من رفتم اونجا، نه اصلا اینا همه با هم رفته بودن، برایان تنها نبوده و تمام چیزهایی که من در طول کیس برای شما تعریف کردم. خانواده گبی مجدد میان با مطبوعات صحبت میکنن در رابطه با الان که دیگه دخترشون جسدش پیدا شده. از نیروی پلیس به خاطر این سرچ گستردش تشکر میکنن، از تمام یوتیوبرها و بلاگرها، افرادی که یک رسانه‌ای تو دستشون داشتن و اخبار مفقودی گبی رو پخش کردن، باعث شدن که این اخبار ترند بشه و به هر حال توجه بیشتری از سمت پلیس بهش بشه. تشکر میکنن، میگن که درسته گبی زنده پیدا نشد، اما حداقل ما میدونیم که الان مرده، میدونیم که جایی گیر نیفتاده و سرنوشتش برامون مشخصه. اما خب خبر واقعا خبر شوکه کننده بود برای همه، سوای خانواده گبی، برای آدم‌ها، برای افرادی که مخاطب ترو کرایم هستن، مخاطب اون یوتیوبرها، اون بلاگرها بودن، برای اونا همین خبر خیلی ناراحت کننده بود، چون یک مدتی توی خوندن این اخبار بودن و واقعا عمیقا همه امید داشتن گبی رو ببینن یه جا و حالا پلیس گفته بود که ما جسد گبی رو پیدا کردیم. یادتونه اول پرونده گفتیم که یه غریبه‌ای میبینه که برایان داره سیلی میزنه به گبی و پلیس میاد سراغشون؟ گفتیم پلیس گبی و برایان رو جدا میکنه و از هر کدومشون استیتمنت های جدا میگیره و برایان همه چیزو انداخته بود گردن گبی دیگه. میگفت نه اصلا گبی بود کسی که جر و بحثا شروع کرده بود، گبی کسی بود که به من حمله کرده بود و من در دفاع از خودم مجبور شدم که به گبی ضربه بزنم. یه چیزی رو من راجع به این صحبتشون نگفتم بهتون چون میخواستم اینجای پرونده بگم.
من مصاحبه و صحبت‌هایی که گبی با پلیس کرده بود و براتون کامل تعریف نکردم تا اینجا. خیلی عجیبه که بعد از این چیزی که گبی برای پلیس تعریف کرده، پلیس همچنان اجازه داده بوده که این دوتا زوج بتونن راحت به سفرشون ادامه بدن. لحظه اول که پلیس میاد پیششون، گبی داشت هنوز به شدت گریه میکرد، خیلی حالش بد بود و وقتی نیروی پلیس از گبی میپرسه که چه اتفاقی افتاده، اولش میگه که برایان سر من فریاد زد، انقدر فریاداش زیاد بود که من بهش گفتم بسه، ماشین رو یه جا نگه دار، نیاز دارم یه ذره هوا تنفس کنم، هوای تازه و حالم خوب شه. اونجا بود که ماشین رو زد بغل، من از ماشین پیاده شدم، یه ذره نفس عمیق کشیدم، برایان هم از ماشین پیاده شد اومد سمتم، همچنان داشت دعوا رو ادامه میداد و فریاد میزد. بحثمون بالا گرفت، دستشو انداخت دور گردنم و محکم سرم رو کوبید به به بدنه ماشین و میگه انقدر محکم گردنمو گرفته بود که ناخوناش فرو رفت تو گردنم، دردم گرفته بود. خیلی برای من عجیبه که چطور پلیس این صحبت‌ها رو جدی نمیگیره. تو چی میخوای از یک آدم بشنوی؟ حتما طرف باید خون از یه جاش بیاد که تو بفهمی اوکی تحت خشونت بوده. و تازه اینجا هنوز اون غریبه رد نشده با پلیس تماس بگیره. بعد از این کاری که کرده، کله گبی و کوبونده به بدنه ماشین و محکم گردنش رو گرفته فشار داده، تازه اونجا یه دونه میزنه تو صورت گبی و اون آقای راننده رد میشه، این موضوع رو میبینه و گزارش میده. تمام مدت که من داشتم جزئیات و اطلاعات این پرونده رو راجبش تحقیق میکردم، فقط یه چیز اومده بود تو فکرم. اونم این که اگر اون روز اون دوتا نیروی پلیس صحبت‌های گبی رو جدی گرفته بودن، شاید تا به امروز گبی زنده بود. حتی اگر واقعا گبی کسی بود که دعوا رو شروع کرده، ما که نمیدونیم، ولی دارم میگم حتی بدترین حالتش، اگر گبی کسی بودش که برایان رو هل داده بود یا کتکش زده بود، باز هم برایان کسیه که جثه‌ش شم برابر گبیه. برایان یک مرده و ما داریم دیگه تو پرونده های جنایی میبینیم دیگه، اکثر قاتل ها مردن، اکثر افراد متجاوز جنسیتشون مرده، اکثر کسایی که حمله میکنن یا آدم های دیگر رو تحت خشونت قرار میدن مردن و این به این معنا نیست که تمام مردها خطرناکن، اما به این معناست که شما به عنوان نیروی پلیس باید این موضوع رو در نظر بگیرید، باید جزئیات رو بیشتر چک کنید. اونجایی که گبی به پلیس گفت که گردن منو گرفت و اینا، خب فوتیجای دوربینی که روی لباس پلیس وجود داره زده شده بود هست دیگه، من دیدم. پلیس اصلا نمیپرسه از گبی که مثلا خب بذار من گردنتو چک کنم ببینم چی شده، ببینم گردنت آسیبی دیده، اصلا ببینم داری درست میگی داری دروغ میگی. از شانس بد گبی کدوم پلیس هم داشت باش مصاحبه رو انجام میداد؟ همون پلیسی که گفتم چند وقت بعد دادگاهی میشه به خاطر خشونت خانگی که داشت خودش روی پارتنرش نشون میداد. مجدد برگردیم به جسد گبی. به خاطر اینکه چندین هفته از مرگ گبی گذشته بود و بعدش جسد رو پیدا کرده بودن، خب مقداری تجزیه صورت گرفته بود و نمیتونستن زمان دقیق مرگ رو تعیین کنن. اما پزشکی قانونی میگه که تقریباً بین اواخر آگوست تا 18-19 سپتامبر مرگ اتفاق افتاده. این چه زمانیه؟ همون موقعیه که برایان تنها برگشته پیش خونوادش و خونوادش هم اصلاً ازش سوال نپرسیدن که خب گبی کجاست؟ چه اتفاقی افتاده؟ پس احتمال خیلی زیاد برایان توی همون بازه زمانی گبی رو به قتل رسونده. بعد از سمت گبی برای مادرش پیام فرستاده. اولین پیامی که برای مادرش فرستاده بود با ایموجی‌های خنده، اگر خاطرتون باشه، که به نظر مشکوک میومد. بعدش هم برگشته پیش خونوادش، بعد پا شدن با هم رفتن سفر کمپ، انگار نه انگار که اصلا این آدم دوست دختر خودش رو به قتل رسونده. این رو هم بگم وقتی جسد گبی رو پیدا میکنن، کاراگاه‌ها معتقد بودن که اینجا محلی نبوده که قتل اتفاق افتاده. برایان هر بلایی که سر گبی آورده، بر اثر هر جر و بحثی، هر جوری که گبی رو به قتل رسونده، توی اون محل کمپ، توی اون پارک ماننده جایی نبوده که گبی مرده. گبی جای دیگه‌ای به قتل رسیده و جسدش منتقل شده به اون پارک. مردم خیلی حمله کرده بودن به خانواده برایان. بعد از خوندن تمام این اخبارها، تمام این اتفاقا، می اومدن دم خونهشون آشغال پرت می کردن، با اسپری روی در و دیوار و ماشینشون فوش می نوشتن. هر وقت که خانواده برایان پدر مادرش رو این ور اون ور توی مثلا یک
رستورانی توی یک گروسری استوری جایی میدیدن فوشو میکشیدن بهشون میگفتن که شما خودتونم قاتلید، شما تو قتل گبی دست دارید، شما پسرتون رو قایم کرده بودید، شماها به کل رسانه ها و مردم دروغ گفتید، به پلیس دروغ گفتید. و یک سوالی برای همه پیش اومده بود که اون روز برایان چرا با پرواز برگشت خونه. ولی خانواده برایان گفتیم وکیل استخدام کرده بودن، وکیلشون میاد توی رسانه ها و یک صحبتی میکنه. میگه که برایان اون روز برگشته بود چون میخواست که انبار و لوازمش رو مرتب کنه، چک کنه. در صورتی که ما میدونیم این حرف کاملا چرت و پرته. آقای وکیل، چرا یه نفر باید سفرش رو یهو ول کنه بیاد انبارش رو تمیز کنه باز دوباره برگرده؟ خب خله مگه؟ احتمالی که میدیم چیه؟ اینه که برایان اون موقع برگشته تا یه سری لوازمی تهیه کنه که شامل لوازم قتله، یه کیت قتل اوکی کنه، مثل چاقو، مثل طناب یا هر چیز دیگه‌ای. هر چیز دیگه‌ای که این یه نفر توی سرش داره برای اینکه قتل مرتکب شه. چون مجدد که برمیگرده پیش گبی با پرواز بر نمیگرده. خب تو چرا با پرواز اومدی ولی با پرواز بر نمیگردی؟ تو اگه برات پول مهم نبوده خب با پرواز دوباره برمیگشتی دیگه، خب چند هزار دلار دیگه هم پول تیکت میدادی. جز این که شاید چیزهایی همراهش بوده که اگر با هواپیما میخواسته این ور اون ور بره براش داستان درست میشده. تلاش کرده که جاده‌ای دوباره بره و خودش رو برسونه پیش گبی. حالا میخوایم برسیم به یک بعد واقعا عجیبتر توی این پرونده. اون قسمتی که جسد گبی رو پیدا کرده بودن گفتیم یک پارک بزرگی بود که خیلی ها مثلا برای کمپ زدن و اینجور تفریح ها میرفتن اونجا و منطقهش منطقه واقعا وسیعی بود، اما کل اون منطقه رو بسته بودن چون به هر حال توی اون پارک یک جسد پیدا شده بود و الان کل اون منطقه تبدیل شده بود به کرایم سین. بعد از چند هفته که دیگه جسد گبی رو پیدا کردن و همه چیز دیگه مشخصه دیگه، پرونده گبی معلومه که خب این آدم به قتل رسیده، هر مدرکی هر چیزی که نیاز بوده از صحنه برداشتن، بک کردن خیلی چیزها رو، دوباره منطقه رو باز میکنن. فردای روزی که منطقه باز میشه خانواده برایان میرن توی اون پارک مانند، اتفاقی شروع میکنن گشتن به امید اینکه شاید برایان هم مرده و توی اون منطقه افتاده. اینا حرفای خودشونه ها. و از قضا جسد برایان رو پیدا میکنن. خیلی عجیبه. یعنی شما دارید میگید 50 تا نیروی FBI، کاراگاه حرفه‌ای، 2 مدل سگ زنده یاب و جسد یاب، که این 2 مدل که میگم نه که 2 تا دونه سگا، 2 مدل، یعنی از هر مدل چندین سگ مختلف گذاشته بودن. تمام این نیروها نتونستن چندین و چند هفته‌ای که داشتن میگشتن جسد برایان رو پیدا کنن و حالا دقیقاً فردای روزی که دیگه این صحنه از کرایم سین در اومده، اتفاقی خانواده برایان رفتن و جسد پسرشون رو پیدا کردن. اون سگ‌های جسدیابی که توی تیم پلیس بود انقدر شامشون قویه و انقدر حرفه‌ای هستن که حتی جسدهای چندین و چند ساله رو هم میتونن پیدا کنن. ببینید تا 25 سال اگر از مرگ یک نفر گذشته باشه و جسدش بیرون باشه، این سگ‌ها میتونن پیدا کنن. انقدر شامشون قویه. چجوری جسد برایان رو پیدا نکرده بودن؟ به هر حال جسد برایان پیدا شده، برایان هم مرده و جسدش خیلی هم تجزیه شده بود. خیلی خیلی زیاد تجزیه برای بدنش اتفاق افتاده بود. این میزان از تجزیه برای بدن گبی پیش نیومده بود. به هر حال جسد رو منتقل کردن به پزشکی قانونی. گفتیم تجزیه براش خیلی زیاد بود و اصلا از طریق صورت و اینا که نمیشد هیچ جوره یعنی صورتی نبود، اصلا اسکلت بود. پس از طریق مدارک دندون پزشکی میتونن هویت رو 100% شناسایی کنن که متعلق به برایانه. همچنین بعد از 1 ماه علت مرگ رو به رسانه‌ها اعلام میکنن. علت مرگ برایان خودکشی با اسلحه بود. برایان به سر خودش شلیک کرده بود و جون خودش رو گرفته بود. تیر به سمت چپ سرش اصابت کرده بود، بالای ابروش، قسمت چپ پیشونی، و از قسمت راست پشت سرش خارج شده بود. اما در رابطه با این شلیک به سر برایان میخوام یه سری نکته ها رو بگم که خیلی پروندهش رو عجیب تر میکنه.
گفتیم اسلحه حالتی بود که سمت چپ سرش گذاشته شده و شلیک شده. این به این معناست که برایان با کدوم دستش شلیک کرده؟ با دست چپش. چون کلا ببینید شلیک کردن، شما مثلا میخواید این قسمت سرتون شلیک کنین با این یکی دستتون که نمیتونین اینجوری بذارید، جور در نمیاد، یه ذره اذیت کننده است. و معمولا آدم‌ها اگر با دست راست بخوان شلیک کنن همون سمت راست سرشون میذارن، اگر با دست چپ بخوان چپ دست باشن تو سمت چپ سرشون شلیک میکنن. این اصلا یکی از راه‌های اینه که شما به عنوان کاراگاه بتونید بفهمید که آیا واقعا طرف خودکشی کرده، چپ دست بوده یا راست دست بوده، یا این صحنه خودکشی مثلا صحنه سازی شده از قتل بوده، خودکشی نبوده. حالا چیش عجیبه؟ برایان راست دست بود، چرا باید از دست چپش استفاده کنه، اونم برای یه کار به این مهمی مثل خودکشی؟ ما اینو توی پرونده‌های قدیمی با هم زیاد بررسی کردیم که آدم‌ها وقتی که بخوان جون خودشونو بگیرن معمولاً تلاش میکنن کم دردترین و سریعترین راهو برای خودشون انتخاب کنن. یکی از دلایلی که خیلی وقتها انسان با اسلحه جون خودش رو میگیره به خاطر اینه که درد خیلی کمی رو حس میکنه لحظه مرگ. چرا یه نفر باید در حالی که راست دسته با دست چپش بخواد به سرش شلیک کنه که احتمال خطا رفتن تیر رو واسه خودش زیاد کنه و خب به جای اینکه بمیره مثلا درد و خونریزی خیلی شدیدی بیاد سراغش؟ دیوانه است مگه؟ کی آخه اینجوری خودکشی میکنه؟ مورد عجیب بعدی پیدا شدن لوکیشن جسد برایان بود. ما گفتیم توی همون پارک جسد برایان پیدا شده و اون پارک منطقه وسیعی بود، بله، اما فکر نکنید اگر جسد گبی مثلا شمال اون منطقه بود جسد برایان جنوبش بود، نه، چند متر اون طرفتر از جسدی که متعلق به گبی بود بعد جسد برایان پیدا شد. چطور امکان داره؟ چطور امکان داره این همه نیروی پلیس، نیروی FBI، این همه آدم شعاع چندین متری جسد گبی رو کامل مورد بررسی قرار دادن؟ حالا اینکه من گفتم کل پارک رو گشتن، ولی اون همه جا رو مورد بررسی قرار دادن، سگ داشتن و هیچ کدومشون نتونستن جسد برایان رو ببینن. اصلا انگار نامرئی بوده. هری پاتر بود یه کتی داشت مینداخت غیب میشد، انگار اون کته رو جسد برایان انداخته شده بود. و دقیقاً یک روز بعد از اینکه اون پارک از کرایم سین در اومده، یهو اتفاقی خود خانواده برایان هم جسدش رو پیدا کردن. ما اصلا میگیم که همون روزی که پلیس صحنه رو از کرایم سین در آورده، برایان هم رفته کنار جایی که قبلا جسد گبی بوده و جون خودش رو گرفته. اوکی، خب چرا انقدر جسدش پوسیده؟ این آدم اصلا استخون بود. چنین تجزیه‌ای محاله تو 24 ساعت اتفاق بیفته، محاله. ببینید ما یه پرونده‌ای داشتیم چند هفته پیش کاور کردیم راجع به یه زوجی بود که توی دریا مفقود میشن. خب دریا بحثش فرق میکنه، ما داریم از خشکی صحبت میکنیم، از یک پارکی که بزرگه اما نه اونقدر بزرگ که نتونن همه جاشو بگردن. یه حالتیه که انگار بعد از اینکه پارکو باز کردن و دیگه از صحنه جرم در اومده، بدن برایان منتقل شده به اون قسمت، اما توسط کی یا کیا؟ مورد عجیب بعدی این بود که وقتی جسد برایان رو پیدا میکنن یه کوله پشتی و یه سری تجهیزات هم کنارش بود. توی این تجهیزات چی وجود داشت؟ چادری که مثلا طرف بخواد اونجا کمپ کنه و یه جایی برای خواب داشته باشه. اگه یه نفر رفته توی یه منطقه‌ای تا جون خودش رو بگیره، برای چی باید چادر و لوازم و تجهیزات با خودش ببره؟ این اصلا با عقل جور در نمیاد. این آدم رفته که خودکشی کنه دیگه، چرا باید چادر با خودش ببره که مثلا جایی که میخواد بمیره نرم باشه گرم باشه؟ در ادامه توی اون لوازم یه دونه نوتبوک هم پیدا کرده بودن که برایان به قتل گبی اعتراف کرده بود. یه متنی نوشته بود، توی این متن گفته بود که من گبی رو به قتل رسوندم و نمیتونم بیشتر از این با این موضوع کنار بیام. تصمیم میگیرم که جون خودم رو هم بگیرم. اما میخوام بیشتر براتون راجع به تجزیه شدن بدن برایان بگم که ببینید من چرا انقدر میگم عجیب بدنش خیلی تجزیه شده بود. مدلی که بدن برایان تجزیه شده بود حالتی بود که انگار 45 روز تا 672 روز از مرگش گذشته بوده. ببینید تجزیه چقدر تو بدن این آدم زیاد بوده. این در حالیه که برایان فقط 37 روز بود که مفقود شده بود. بریم به نقاط دیگه عجیب این پرونده بپردازیم. گفتیم که برایان توی یک نوتی اعتراف کرده که من گبی رو به قتل رسوندم و برای همینم جون خودم رو گرفتم.
چند تا نکته راجع به این اعترافش وجود داره که بسیار عجیب بود، برای من عجیب بود، برای خیلی های دیگه عجیب بود. بهتون میگم. نکته اول این که این اعترافنامه پر بود از دروغ. خط به خط جمله هایی که نوشته شده بود همش دروغ بود، همش شوآف بود و واقعا رابطش با گبی اینطوری نبود. حالا ما میگیم خیلی خوب، اوکی، برایان روح شاد میخواسته بزرگوار تا لحظه مرگش دروغ بگه، یعنی تا لحظه‌ای که میخواسته جون خودشو بگیره دوست داشته دروغ به مردم نشون بده. خیلی خوب، اوکی. مورد دوم، توی این اعترافنامه حالتی نوشته بودش که من با تیجای خیلی رفیق بودم و تیجای برادر گبی، ما خیلی با هم دوست بودیم، در صورتی که اصلا اینطوری نبود. برایان و تیجای اصلا ارتباط صمیمی با هم نداشتن، رفیق که اصلا هیچی، اونطوری هم نبودن که مثلا ماهی یه بار 2-3 ماه یه بار به هم زنگ بزنن و حال همو بپرسن. اگر جایی توی مراسمی همو میدیدن یه بگو بخندی هم میکردن، اما اینکه رفیق باشن و این مدلایی که برایان تظاهر کرده بود به ارتباطش با تیجی اصلا. و اما مهمترین نکته، تاریخ وقایع توی این اعترافنامه کاملا متفاوت بود با تاریخ‌هایی که ما در طول پرونده تعریف کردیم. مگه میشه یه آدم خودش توی اصل داستان باشه و تاریخ‌ها رو متوجه نشده باشه؟ اگه برایان اعترافنامه رو داره پر میکنه، اومده به قتل گبی اعتراف کرده، خب چرا باید تاریخ‌ها رو دروغ بنویسه؟ وقتی همچین چیز به این مهمی رو راست گفته که یه نفر رو کشته، چرا باید تاریخ‌ها رو جابجا بگه؟ میتونید از نظر مردم و خیلی ها این اعترافنامه یه جایش میلنگید، درست نبود، اطلاعات داخلش کافی نبود، یه چیزی راجبش غلط بود و وقتی که مردم شروع میکنن بیشتر سوال پرسیدن در رابطه با این پرونده، مجدد وکیل خانواده برایان میاد صحبت میکنه و میگه که کار شما نهایت بی احترامی به برایان هم از دنیا رفته و این پرونده تموم شده. درسته که برایان مسئول قتل گبی بوده، اما دیگه الان خودش توی این دنیا نیست، یک مقدار احترام بذارید. که خب این حرف وکیلشون خیلی عجیبه. برایان گبی رو به قتل رسونده، مشخص نیست گبی برای چه مدت طولانی تحت خشونت برایان بوده، با وجود این خانواده‌ای که از برایان ما داریم میبینیم احتمالاً متوجه خشونت‌های پسرشون هم شده بودن و حرفی نمی‌زدن. بعد اعترافنامه برایان عجیبه، مدل پیدا شدن جسد برایان عجیبه و کم کم این حرف بین مردم میپیچه که نکنه اصلا برایان نمرده، نکنه تمام اینا صحنه سازی بوده. خانواده‌ای که اومدن برایان رو مخفی کردن یک بار، چرا نباید الان باز دوباره به پسرشون کمک کنن و صحنه سازی کنن برای مرگش تا از زیر قتل در بره؟ با وجود تمام چیزهایی که ما در طی این پرونده دیدیم مثلا احتمال غریبی نیست خانواده برایان شاید تونستن از یک جایی یک جسدی پیدا کنن، جا زده باشنش جای جسد برایان و خیلی ساده به برایان کمک کرده باشن که قاچاقی اصلا از کشور خارج شه. چرا دارم این احتمال رو میدم، این نظریه رو میدم؟ چون وقتی که تست دی ان ای میگیرن، توی تست دی ان ای نمیتونن بگن که دی ان ای 100% مچ با دی ان ای برایان، چون بعدن خیلی پوسیده شده بود. اما اینو میتونن پیدا کنن که دی ان ای این جسد به خانواده برایان برمیگرده، به خانواده برایان. جسد رو ما گفتیم چجوری فهمیدن مال برایانه؟ یه سری دندون ریخته شده بود روی زمین کنار جسد که خب اون دندون ها متعلق به برایان بود، پس جسد هم متعلق به برایانه. میبینید خیلی مشکوکه. یه حالتی که انگار اصلا خانواده برایان رفتن از یکی از قبرهای خانوادگیشون یه جنازه‌ای رو، یه چیزی رو بیرون آوردن انداختن. کاری نداره واسه برایان که 4 تا دندونتو بکش بنداز اینجا، تو حاضری بی دندون باشی یا تا آخر عمرت پشت میله‌های زندان باشی؟ خب طبیعتاً بی دندون بودن رو هر کس انتخاب میکنه. نمیدونم، ولی خیلی برای من عجیبه. اتفاقاً خانواده گبی هم همین سوالا رو داشتن و یک شکایت 3 میلیون دلاری از خانواده برایان میکنن به خاطر اطلاعات اشتباهی که تمام مدت راجع به مرگ گبی به نیروی پلیس داده بودن، پنهانکاری هایی که کرده بودن و توی یک استیتمنت میگن موضوع پول نیست، موضوع اینه که این خانواده باید بدونن همکاری کردن و کاور کردن در یک قتل چه قیمتی داره. خانواده گبی در ادامه میگن ما بارها و بارها با این خانواده صحبت کردیم، بارها و بارها ازشون خواهش کردیم اگر اطلاعاتی دارن به ما بدن، بارها بهشون گفتیم چقدر نگرانیم که از دخترمون هیچ خبری نداریم و این خانواده در عوض چیکار کردن؟ سکوت و سکوت و سکوت و ریجکت کردن و ایگنور کردن
ما. بریم تا از چیزای عجیب این پرونده بیشتر بهتون بگم. راجع به یک نامه مشکوکی میخوام براتون صحبت کنم. نیروی پلیس وقتی که ون برایان رو پیدا میکنن، یه نامه‌ای توی اون ون وجود داشت که اول نامه نوشته شده بود بعد از این که نامه رو خوندی بسوزونش. این نامه از سمت کی نوشته شده بود؟ از سمت مادر برایان. هیچ نام و نشونی نداشت که مثلا سلام برایان، من مادرت هستم، اما دستخط بر اساس تحقیقات پلیس دستخط مادر برایان بود و توی این نامه نوشته بود حتی اگر زندان بیفتی هم من با کیک میام سراغت. این حرف واقعا عجیبه. سوای این که این نامه چرا سوزونده نشده، حالا یا برایان اصلا این نامه رو نخونده، یعنی دیدتش اما فرصت نکرده بازش کنه بخونه، یا اینکه خونده فراموش کرده بسوزونتش، مشغول کار دیگه ای شده بوده مثل پنهان کردن جسد گبی. 2 تا احتمال اینجا وجود داره. احتمال اول این که برایان به خانواده‌اش گفته که گبی رو به قتل رسونده، حالا از طریق نامه‌ای چیزی، نه از طریق تکست فرستادن، نه از طریق ایمیل زدن، از طریقی که نشه پلیس بتونه مثلا ردشو بزنه، رد دیجیتالیشو در واقع بزنه. مادرش هم تلاش کرده بود از طریق همون نامه براش یک جوابی ارسال کنه، مثل این که تو اگر زندان هم بیفتی من برات کیک میارم. مادری که اصرار داشته حتی اگر پسرش قتل هم انجام داده همچنان حمایتش کنه. و یا این که مادرش اصلا به پدرش نگفته که برایان چنین قتلی انجام داده، یعنی مادرش میدونسته اما به پدرش هیچ اطلاعاتی نداده. یادتونه یه جا پلیس رفت سراغ مادرش و مادرش با اعتماد به نفس گفت برید با پدر برایان صحبت کنید. خب ببینید، شما وقتی یک موضوعی رو بدونید و باهاتون صحبت کنه پلیس، احتمال اینکه سوتی بدید خیلی بیشتره. چرا انداخته سر شوهرش که برید با بابای برایان صحبت کنید؟ به خاطر اینکه احتمالاً پدر برایان اصلا از این قتل خبر نداشته و خب کسی هم که از قتل خبر نداره سوتی نداره که به پلیس بده. میدونید ممکنه پدر برایان توی این پرونده از خیلی از چیزها با خبر نباشه، خیلی از چیزهایی که فقط و فقط الان خود مادر برایان میدونه و خود برایان که خب برایان هم مرده. باز این نامه برای ما 2 تا سوال به وجود میاره. وقتی که مادر برایان این نامه رو برای برایان فرستاده، یا هنوز گبی زنده است یا مرده. درسته؟ اگر که گبی زنده است پس چرا تو باید اشاره کنی به این که اگه پسرت افتاد زندان براش کیک میبری؟ جز این که تو خبر داشتی از این که گبی و برایان با هم خیلی مشکل داشتن و ممکنه پسرت مشکل کنترل خشم داشته باشه و یا بدونی که این قابلیت رو داره تا یه بلایی سر گبی بیاره و قبل از این که هر اتفاقی افتاده داری بهش این حرف رو میزنی؟ اوکی، پس وظیفه تو این بوده که به خانواده گبی بگی بابا دختر شما تو خونه ما توسط پسر من تحت خشونت خانگیه، بیاین دست دخترتون رو بگیرین ببرین همون نیویورک پیش خودتون زندگی کنه. اوکی، این وظیفه تو بوده، حداقل یک تماس بگیری، یک پیام در این چند سال اخیر به خانواده گبی بزنی و بگی دختر شما توی آسایش و امنیت و رفاه جانی و روانی نیست تو خونه ما از دست پسر من، که نکردی این کارو. یا اینکه گبی اینجا مرده، برایان به مادرش اعتراف کرده و خب باز هم این پنهان کردن قتل از سمت مادر برایان. وقتی هم یه مادری به پسرش بگه که حتی اگه بری زندان من برات کیک میارم توی زندان، خب خیلی احتمال غریبی نیست که اگر هم پسرش یک قتلی انجام بده توی کاور کردن این قتل به بچهش کمک کنه. حتی توی این موضوعا که مثلا بدن گبی رو کجا بندازه، کجا مفقودش کنه و یا 1000 احتمال دیگه که میشه در این پرونده داد. اما خب تمام این چیزهایی که ما داریم مطرح میکنیم نظریه از فکت نیست، مشخص نیست که آیا درسته یا غلطه، مدارک معتبری برای اینها ارائه نشده. منظور از مدارک معتبر، ببینید این چیزهایی که ما داریم تعریف میکنیم اگر بره توی دادگاه و وکیل اگر خوب باشه که ظاهرا وکیل خانوادگیشون هم خیلی خوبه، خیلی راحت میتونن تمام این مدارک رو نقض کنن و فقط چند ماه الکی دادگاه رفتنه. یک پرونده خیلی ضعیفیه برای دادستانی. الان پلیس رسما هیچ مدرک خاصی نداره که اونقدر محکم باشه، اینجوری بگم بهتره، مدرک محکمی نداره که بتونه به مادر برایان اتهام حداقل همکاری در قتل رو بزنه.
درسته که مادرش نوشته حتی اگه رفتی زندان من برات کیک میارم، ولی خب این دلیل بر این نمیشه که مادرش قطعا توی قتل همکاری کرده با برایان. این احتمالیه که ما داریم میدیم، حتی خود پلیسا هم میدونن اما نمیتونن ثابتش کنن. هر مادری میتونه برای پسرش یه نامه بنویسه پسر عزیزم اگه بری زندان من برات کمپوترم میارم، من برات کیکم میارم. خب سوال خیلی زیاده راجع به این پرونده، مثلا اینکه اصلا چرا برایان گبی رو کشت، چجوری کشتش؟ شاید توی اون ون گبی رو به قتل رسونده و اون لحظه که اون رهگذر داشته رد می شده. دلیل اینکه برایان در ون رو بسته این بوده که نمیخواسته جسد گبی دیده شه، چون قطعا جسد گبی و ته اون ون غرق در خون بوده. یا اینکه جسد گبی رو برده بوده یه جا مفقود کرده بوده. البته مفقود که خب پلیس پیداش کرد به خیال خودش دیگه، اما هنوز توی ون رو تمیز نکرده بوده و باز دوباره نمیخواسته که یک راننده غریبه‌ای که داره رد میشه ببینه داخل ون این آدم پر از خونه. سوالات بعدی که برای ما توی این پرونده به وجود میاد راجع به نامه اعترافیه که برایان نوشته. اون همه ضد و نقیص، اون همه تناقض توی این نامه. این رو هم بگم پلیس یه سری ورژن دیگه اعترافنامه توی دستگاه‌های الکتریکی برایان پیدا میکنه که چندین ماه بعد اینا رو منتشر میکنه، اونم نه به صورت کامل، فقط توی یک بیانیه‌ای میان یه ذره راجبش صحبت میکنن. دلیلی که یه سری چیزا واقعا گنگه توی این پرونده، در واقع یکی از دلایلش بهتره بگم وکیل خانوادگی برایان هست. وکیلشون خیلی وکیل خوبی بود و خیلی خوب همه چیز رو مخفی نگه می‌داره، حتی با وجود اینکه برایان قاتل توی این پرونده. ما نمیدونیم دقیقاً این اعترافاتی که توی دیوایس های برایان پلیس پیدا کرده توسط خود برایان نوشته شده و یا یک کس دیگه‌ای مثل مادر و پدرش توی دیوایساش نوشتن. اما براتون تعریف میکنم. برایان نوشته بوده توی این اعترافنامه‌اش که من و گبی رفته بودیم با هم کوهنوردی و گبی پاش لیز میخوره زمین و خیلی شدید خونریزی میکنه و من مجبور شدم که خلاصش کنم. خب خیلی این اعتراف عجیبه. برای ماهایی که فن ترو کرایمیم اصلا قابل باور نیست. یه نفر آسیب دیده توی کوهنوردی و تو تلاش کردی که خلاصش کنی، پارتنر خودتو، به جای اینکه با 911 تماس بگیری، به جای اینکه بری آمبولانس بیاری، یا اصلا واقعا جور در نمیاد. ببینید ما میگیم ما 2 تا احتمال داشتیم توی این پرونده، یعنی 2 تا منبع متفاوت وجود داشت در رابطه با اینکه گبی به قتل رسیده، جسدش رو که پیدا کرده بودن. یکیشو گفته بودن گبی بر اثر ضربه‌های متعدد چاقو و خفگی جونش رو از دست داده. یه منبع دیگه گفته بودن گبی یه قسمت سرش ضربه خورده بوده به جمجمش، آسیب خیلی شدیدی وارد شده بوده و همینطور انقدر گردنش رو فشار داده شخص قاتل که گردنش شکسته. هر کدوم از این احتمالا درست باشه، یعنی تو داری میگی که دوست دخترت پاش لیز خورده، حالا میگیم سرش خورده به یه جا آسیب دیده و تو انقدر گردنشو فشار دادی که شکسته، اینجوری خواستی راحتش کنی؟ یا نه مثلا چیکار کردی با ضربه های چاقو بهش حمله کردی که اونجوری راحتش کنی، بعد دیدی مثلا با چاقو نمرده شروع کردی خفه کردنش، یا اول تلاش کرده بودی خفش کنی بعد دیدی راحت نمیشه شروع کردی بهش چاقو زدن؟ خیلی عجیبه، اینا هیچ کدوم به هم نمیخوره. این چه مدل رحمیه که به یک کسی تو داری میگی نشون دادی؟ اصلا ما میگیم اوکی باشه درست میگی، واقعا توی اعترافنامه درست نوشتی، داشتین راه میرفتین و پاش لیز خورده زمین. خب تو کوه وقتی آدم پرچه دیگه یه جاش یه ذره کبود میشه، یه جاش میشکنه. چرا پزشکی قانونی هیچ شکستگی عجیب و غریب و کبودی عجیبی تو بدن گبی ندیده؟ میدونید با تکنولوژی که الان داریم، با علمی که در جرم شناسی در حال حاضر وجود داره نسبت به 200 سال، 300، 500 سال، 50 سال پیش، کلاً چندین سال پیش، دیگه خیلی از قاتل ها نمیتونن به دروغ بگن که یه چیزی حادثه بوده یا قتل عمد نبوده و یه جوریه که انگار نمیخوان این موضوع رو بعضی از قاتل ها قبول کنن. با علم الان بیشتر اوقات میتونن تشخیص بدن که چه چیزی قتل عمده، چه چیزی قتل درجه 2 حساب میشه، چه چیزی حادثه است. و باز هنوز بعضیا تلاش دارن علم و معقوله جرم شناسی رو در حد سیب زمینی پشنگی ببینن، انگار که ما داریم تو 100 سال پیش زندگی میکنیم.
به هر حال سوال توی این پرونده خیلی زیاده و دلیلی که من روی کاور این پرونده زدم unsolved به خاطر همین سوال است. درسته که سرگذشت مقتول ما یا شخص گم شدمون مشخص شده، درسته که قاتل توی این پرونده معلومه، وضعیت و سرگذشت قاتل هم مشخص شده. ما قاتل هایی داشتیم که فرار کردن، حکمی نگرفتن، فرار کردن. ما الان میدونیم قاتلمون مرده. اما یه سری سوال وجود داره که جوابی براشون پیدا نشده، حداقل تا به امروز که من دارم این ویدیو رو رکورد میکنم. شاید بعداً خیلی از این سوالها بهش پاسخ داده بشه. ما خیلی از پرونده های جنایی رو دیدیم که سالها بعد مدارک پیدا میشه و من قطعاً هر آپدیتی توی این کیس به وجود بیاد به شما اطلاع خواهم داد. اما چیزی که توی پرونده گبی خیلی برای من ناراحت کننده بود، دیدن فضای مجازیه که گبی توش فعالیت داشت. وقتی توی چنل یوتیوبش وارد شدم، یه ویدیو وجود داشت از لحظه هایی که با برایان سپری کرده بود. همونطوری که بهتون گفتم از سفرهاشون. این ویدیو تقریبا نزدیک 8 میلیون ویو خورده. 3 سال پیش آپلود شده. شما توی تمام لحظه های ویدیو میبینید که گبی و برایان دارن میگن، میخندن، همو میبوسن و باز هم یکی از میلیون ها پرونده هایی که به ما میگه خشونت خانگی پنهانتر از اون چیزیه که ما فکرشو میکنیم. ممکنه آدم هایی اطراف ما تحت خشونت خانگی باشن که فضای مجازیشون پر شده از قابی پر از لحظه های قشنگ. خیلی از سوال ها رو ما نمیدونیم توی این پرونده، اینکه به چه دلیل گبی به قتل رسیده، دقیقاً چه روزی به قتل رسیده، کجا به قتل رسیده و خیلی سوال های دیگه که توی پرونده های جنایی ما معمولاً حلشون میکنیم. اما چیزی که مشخصه اینه که برایان قاتل گبی بوده یا حداقل یکی از قاتل های گبی برایان بوده. من حتی انقدر به خانواده برایان بددلم که کل طول پرونده همش به خودم این فکر رو میکردم نکنه اصلا برایان با مادرش با هم نقشه قتل گبی رو کشیده باشن. نمیدونم، این فکت نیست، این فقط نظریه است. اما این خانواده تپه سالمی نذاشتن که ما یه ذره راجبشون خوب فکر کنیم. به هر حال مثل روال همیشگی پرونده بریم تا کیس رو با زنده نگه داشتن یاد و خاطره شخص مقتولمون به اتمام برسونیم. گبی دوران کودکی و شادی رو با خانواده‌اش سپری میکنه. هر امکاناتی که میخواست به عنوان یک کودک رو در اختیارش قرار میدن. با موفقیت سال 2017 از دبیرستان توی نیویورک فارغ التحصیل میشه و همونجا بود که با برایان ملاقات میکنه. گبی دختر ماجراجویی بود. خیلی از شغل‌های مختلف رو توی زندگیش انتخاب میکنه، نه به خاطر اینکه نمیتونه سر یک شغلی ثابت بمونه، بلکه به خاطر تنوع طلبی که توی وجودش داشت. دوست داشت هر چیزی رو توی زندگیش امتحان کنه. شغل‌هایی از جمله کار کردن توی داروخانه، در فروشگاه‌های مختلف، مدتی توی رستوران به عنوان آشپز کار میکرد و حتی مدتی هم مهماندار بود و در انتها هم تصمیم گرفته بود به عنوان یوتیوبر و بلاگر مشغول به فعالیت بشه. پیج هایی که توشون در ابتدا راجع به هنر، یوگا، گیاهخواری و گیاه‌ها صحبت می‌کرد و بعد این پیج ها رو تبدیل کرد به صحبت راجع به رابطه‌ای که با برایان داشت، اما فقط بعدهای زیبای این رابطه رو نشون میداد. خیلی سوال ها راجع به این که گبی چطوری جونش رو از دست داد و چه اتفاقهایی بینشون افتاد در این پرونده وجود داره که ما هنوز جوابی برای این سوال ها نداریم. اما اون چیزی که میدونیم اینه که مرگ گبی برای نه فقط خانواده‌اش بلکه برای کل جامعه شوکه کننده بود. قلب خیلی ها رو به درد آورد و امیدواریم روزی جواب تمام سوال ها رو پیدا کنیم در این پرونده. یادش زنده و گرامی. ممنون که با من تا اینجا همراه بودید. خیلی باحالید. ممنون از تمام حمایتاتون. اگر فراموش کردید کانال رو سابسکرایب کنید، سابسکرایب کردنتون خیلی من رو خوشحال میکنه. اگر هنوز لایک رو نذاشتید در این پرونده، لایک کنید چون من خیلی خوشحال میشم و مثل همیشه مراقب خودتون باشید چون دوست دارم پر از انرژی خفن توی کیس های بعدی ببینمتون. کامنت یادتون نره، کامنت بذارید. پرونده خیلی پرونده عجیبی بود. خیلی دوست دارم نظر شما رو بخونم و با هم راجبش حرف بزنیم.